الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعترته ومن والاه. اما بعد، خدمت همه برادران و خواهران مسلمان چه در داخل کشور چه در بیرون کشور، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. امیدوار هستم که لباس عافیت، سعادت، کامیابی را الله رب العزت و الجلال نصیب تک تک و فرد امت مسلمه در سراسر جهان بگرداند. برادران و خواهران گرامی، دوستان زیاد تماس میکشند و در رابطه به قربانی سوال میکنن که حکم قربانی چیست، شرایط قربانی چی هست. من خواستم مختصر یک ویدیوی کوتاهی بسازم تا بشود سبب تنویر اذهان و سبب بینش و علم برای برادران و خواهران در این رابطه باشد. برادران عزیز، حکم قربانی واجب هست. گرچه اختلاف مذاهب هست، امام شافعی رحمه الله سنت مؤکده می داند قربانی را، اما برداشت امام ابو حنیفه رحمه الله از دین می است که قربانی برای هر مسلمان که مسافر نباشد و توانایی نصاب را داشته باشد، یعنی توانایی پولی داشته باشد که همون 600 گرم نقره را معادلش است با پول رایج هر کشور. امام صاحب ابو حنیفه رحمت الله علیه میگه چه مرد است چه زن است قربانی سرش واجب هست. مسلمان باشه، مقیم باشه و توانایی مالی داشته باشه، چه مرد است چه زن است، چه مجرد است چه متأهل خانه‌دار هست، ازدواج کرده یا نکرده، اگر همین توانایی مالی که 600 گرم نقره را معادلش می شود داشته باشد، قربانی سرش واجب است. و شرایط قربانی مسلمان بودن است، مقیم بودن است و نصاب شرعی را دارا بودن است، یعنی ثروتمند بودن. نصاب قربانی 200 درهم که امین معادل 40,000 افغانی در پول ما اینجا، و طریق آسانترش هر عزیز و دوست و برادر مسلمان و خواهر مسلمانی که در هر کشور زندگی میکنند، آسانترین طریقه نصاب قربانی که یک کس چی اندازه پول داشته باشد قربانی بر بالایش واجب هست، آسانترین شیوه فهمی امی است که 600 گرم نقره را در هر جایی که زندگی میکنند برادران و خواهران در هر کشوری که هستند 600 گرم نقره را با پول همون کشور محاسبه بکنن که چی اندازه می شود. 600 گرم نقره در هر کشور، چه در تاجیکستان، چه در ایران، چه در ازبکستان، چه در روسیه، چه در افغانستان، چه در جرمنی، چه در آمریکا، در هر کشوری که هست 600 گرم نقره با پول همون کشور، پول رایج همون کشور چی اندازه می شود، کسی همین اندازه اگر پول داشته باشد قربانی بر بالایش واجب است. و یا اینکه کسی پول نقد ندارد اما اشیای زیاد دارد در زندگی خودش که از حوایج اصلیش بیشتر است، از حوایج اصلی، از همون ضروریات روزمریش که در خانه کار میگیره از او بیشتر. طور مثال 2 تا خانه مورد استفاده قرار میگیره و 5 تا خانه را قالین فرش کرده، قالینایش حساب میشه اون 3 تا خانه دیگر. از 3 لباس به بالا کسی که لباس دارد شمار میشود. تلویزیون که در خانه هست از ضروریات نیست، شمار میشود. اینها همه در حوایج اصلی داخل نیستند و شمار میشوند. ظروف دارد تزیینی و زینتی برای نمایش در الماری ها گذاشتن در حالی که مورد استفاده قرار نمیگیره. اینها از ضروریات بیرون هستند، در قربانی و نصاب قربانی شمار میشه. اگر معادل 600 گرم نقره در پول رایج هر کشور که در افغانستان فعلا نزدیک به 40,000 افغانی میشه، یعنی کسی 40,000 افغانی اگر در افغانستان داره قربانی بر بالایش واجب هست. و نکته دیگری که خیلی هم لازم و ضرور است که همه مسلمان ها بدانند، بعضی ها فکر میکنن که یک شرط قربانی متأهل بودن است.
یعنی هر کسی که متأهل از خانه‌دار است باید قربانی بکنه، در حالی که چنین نیست. سر مجرد هم اگر نصاب شرعی قربانی را دارد، همین پول را، همین توانایی 40,000 افغانی یا معادل همون 600 گرم نقره با پول رایج هر کشور دارد، سرش قربانی واجب است. اگر در یک خانه 10 نفر هستند، یک غلط فهمی دیگر هم در بین عوام الناس هست که در یک خانه اگر یک کس قربانی کنه از همه میشه. نه خیر، اگر در یک خانه 10 نفر زندگی میکنن، 8 نفر زندگی میکنن، 6 نفر زندگی میکنن، اونها هر کدامشان به اندازه نصاب شرعی پول دارن که همون 600 گرم نقره را معادلش از پول دارن، سرشان قربانی واجب. اگر 6 نفر است، 6 نفر توانایی مالی داره، سر هر 6ش قربانی واجب هست. و در بسیاری جاها بعضی از عزیزان هستن میگه ما از طرف پدر خود قربانی میکنیم، از طرف مادر خود قربانی میکنیم، خود ما نمیکنیم، در حالی که خودشان صاحب نصاب هستن و پدرشان توانایی مالی ندارد، خودشان توانایی مالی دارد، کار میکنن، تجارت میکنن. پس برادران عزیز و خواهران گرامی، هر که توانایی مالی دارد قربانی سر خودش واجب است، خودش باید قربانی از طرف خود بکند. ولی نمیشه که ما بگوییم نماز پدر و مادر را میخونیم و خود ما نماز نمیخونیم. پس بنابراین قربانی سر خود اون برادر واجب است، سر خود اون خواهری که توانایی مالی دارد واجب است. فرق نمیکنه متأهل هست یعنی ازدواج کرده یا نکرده، همین که به بلوغ رسیده باشد و توانایی مالی داشته باشد قربانی سرش واجب می باشد. پس اگر یک کسی میخواهد از طرف پدر خود قربانی کند، از طرف مادر خود قربانی کند، چه بهتر است که همین پول قربانی را به پدر و مادر خود بدهد، یا اینکه قربانی خریداری بکند به پدر و مادر خود بخشش بکند، اونها بگیرن بعد از طرف خود قربانی کنند. بهترین طریقه هست. پس نمی شود که پسر بگوید من از طرف خود قربانی نمی کنم، از طرف پدر و مادر خود قربانی، در حال قربانی سر خودشون واجب هست. و این خیلی ضرور و لازم است که باید بدان همه امت اسلامی در سراسر دنیا، برادران و خواهران مسلمان امکان زندگی میکنند. دیگه چیزی که مهم است، اگر کسانی هستند که توانایی مالی دارن ولی قربانی نکردن، قربانی خریدن، در جای مصروف بودن، در جای به کار مصروف شدن، قربانی نکردن، ایده امین 3 روز گذشت، چی کار بکنن اینها همین حیوان خریده شده خود را زنده صدقه بکنن در راه خدا، به کسی در راه الله بدهن. این واجب التصدق از همین قربانی که خریدن. اونهایی که فقیر هستن سرشون قربانی واجب نیست. اگر اونها قربانی خریدن و همت کردن رفتن قربانی خریدن در حالی که سرشون قربانی واجب نبود و نصاب قربانی را نداشتن، همون پول و توانایی قربانی را نداشتن، اما باز هم رفته خریدن، به نیت قربانی خریدن، بله به اونها هم واجب میشه که همون قربانی خود را ذبح بکنن. بله اگر از مرد فقیر قربانی بعد از خریدنش گوسفند قربانی گم شد، دیگر چیزی سرش نیست، اگر رفت باز این مرد فقیر گوسفند دیگر خریداری کرد، بعد از خریداری گوسفند دوم گوسفند اول هم پیدا شد، هر دویش باید قربانی بکنن. به خاطر وقت فقیر یک حیوان را به نیت قربانی میخرد، همون حیوان معین میشه و مشخص میشه، قربانی کردن همون حیوان واجب هست. و اگر غنی یک گوسفند را خریداری کرد و از پیشش گم شد، کسی که توانایی مالی دارد، کسی که پول نصاب شرعی قربانی را دارد، یک گوسفند خرید برای قربانی، گم شد، رفت گوسفند دیگری خریداری کرد، بعد گوسفند گم شده هم پیدا شد، فقط یکی از اونها واجب است بر بالای غنی که قربانی بکنه، هر کدام شکل خودش میخواد. و دیگر چیزی که لازم و ضروری است که برادران و خواهران بفهمند سن قربانی است. گوسفند 1 سال باید سن داشته باشد، بره 6 ماه که جسامتش و همون قوارش و شکلش به اندازه مادرش است که در بین گوسفندا رها کرده شود، مثل گوسفندا 1 ساله به نظر می آید. اون بره اگر 6 ماه هم باشد قربانیش می شود. بز 1 سال را باید تکمیل کرده باشد، 1 سال را باید تکمیل کرد، 1 سال قمری را باید تکمیل کرده باشد.
گاو 2 سال را باید تکمیل کرده باشد. دندان کندن و نکندن ایش لازم نیست، فقط 2 سال باید سر اون گوساله تیر شده باشد، این 2 ساله باشد. و شتر 5 سال را باید تکمیل کرده باشد. و نوعیتی که در قربانی در نظر گرفته شده همون گوسفند است، بز است، گاو است و شتر است. دیگر اگر کسی آهو را قربانی بکنه نمیشه، مرغ قربانی بکنه نمیشه، شتر مرغ قربانی بکنه نمیشه، فیل را قربانی بکنه که گوشش حرام است، مثال زدم، نمیشود. و اگر کسی در روز عید و قربان 100 تا گوسفند را زنده در راه خدا صدقه بکنه، قربانیش قبول نمیشه. آنچه که لازم و ضرور هست خون ریختاندن قربانی است که باید خون قربانی به زمین بریزه. بعضی ها از دوستا سوال میکنن که ما قربانی نمی کنیم، امی پول قربانی را به فقرا و مساکین میدیم، آیا قربانی ما میشود؟ نه، نمیشود. رسول الله صلی الله علیه و سلم در زمانی که زندگی میکردن فقرا و مساکین خیلی زیاد بودن در مدینه. نبی علیه السلام 10 سال در مدینه بودن. قام رسول الله صلی الله علیه و سلم بالمدینه 10 سنین. 10 سال حدیث امام ترمذی است، در مدینه نبی علیه السلام اقامه کردن. در اون 10 سال یضحی کل سنتین، هر سال قربانی میکردن. نبی علیه السلام کدام سال نگذاشته که پول قربانی رو گرفته باشد گفته باشد که فقرا و مساکین زیاد است، من ایرا صدقه میکنم. خود قربانی، خون قربانی، الله رب العزت و جل خون قربانی را در روز عید قربان از مسلمان ها خواهان هست. بنابراین کسی که اگر در روز عید قربان 100 تا گوسفند هم در راه خدا صدقه بکند از قربانی شمار نمیشه تا زمانی که او را ذبح نکنه. در گاو 7 نفر شریک میشوند، در شتر 7 نفر شریک میشوند. در تقسیم گوشت آنچه که بسیار لازم و ضرور است که باید عزیزا خوب دقت بکنن همین است که وزن همین تقسیمات 7 نفر باید با ترازو شود، یعنی همین گوشت با ترازو وزن شود، تخمینی نشود. و کسایی که در گاو یا شتر شریک میشوند نیت همه ایشان رضای الله باشه، یعنی گوشت در نظر گرفته نشده باشه. یا بعضی ها بگوین من گوسفند قربانی نمیکنم به خاطر چربیش زیاد است، من چربو نمیخورم، من چربی نمیخورم، روغنش زیاد است. من بز قربانی میکنم به خاطر که گوشتش چربی نداره. نه، نیت ما باید این باشد که الله راضی شود. ما خود ما به خاطر خود ما، نیت ما خود ما نباشد که ما چیزی قربانی بکنیم که خود ما میخواهیم، گوشتش به خود ما مرغوب است. الله رب العزت و الجلال به همه عزیزان و دوستان و برادرانی که در هر کجای زندگی میکنن توفیق عمل و بندگی نصیب بگردانه. و چیز دیگری که هم لازم است که ما بگویم و همی است که محل خود قربانی مدار اعتبار است. کسی در روسیه زندگی میکنه از اونجا پول میفرستد در تاجیکستان، یا کسی در افغانستان زندگی میکنه پول میفرستد در ایران، از ایران به افغانستان، میگه از طرف ما قربانی بکن. پس زمان خود اون شخصی که در اون کشور زندگی میکنه زمان اون مدار اعتبار نیست. فرض بکنید شما در آمریکا 10 ساعت وقت آمریکا با افغانستان فرق میکنه. پس افغانستان شب است، آمریکا روز. آمریکا روز است، افغانستان شب. کسی پولی میفرستد از آمریکا که شما قربانی بکنین در افغانستان، پس در افغانستان مطابق روز خود افغانستان قربانی کرده می شود. بعد از نماز عید قربان در افغانستان کدام روز است، در تاجیکستان کدام ساعت است بعد از نماز عید. فرض بکن 2 ساعت با تاجیکستان فرق داره زمان روسیه، و 2 ساعت بعد تاجیکستان روز می شود یا 2 ساعت بعد روسیه روز می شود. همین تفاوت هست که من نمیدونم تفاوت کدامش بیشتر است کدامش بدتر است. بنابراین زمان هر کشور همون زمان خودش مدار اعتبار است. در زمان خودش باید قربانی صورت بگیرد بعد از نماز عید. و دیگر چیزی که قابل تمرکز است وقت قربانی است. یعنی وقت همین ذبح گوسفند قربانی از چی وقت شروع میشه؟ از بعد از نماز عید یوم الاضحی، همون روز عید قربان. بعد از نماز عید، پیش از نماز عید اگر کسی در شهر زمین زندگی میکنه در جایی که اونجا اقامه نماز عید میشه یا اقامه نماز جمعه میشه، شرایط جمعه و شرایط عید است اونجا، در اونجا اگر پیش از نماز عید کسی قربانی بکنه قربانیش نمیشه. بله اگر در شهری که زندگی میکنه در یک جا نماز عید وقتر خوانده شده، اگر کل مردم شهر قربانی خود را بعد از نماز عید ذبح بکنن، همون نماز عیدی که در یک جا خوانده شده قربانی همه میشود. یک جا دیرتر میخونه یک جای وقتتر، مقصد در یک جا در این شهر قربانی نماز عید خوانده شده باشد.
و اگر کسی در اطراف زندگی میکنه، در ده زندگی میکنه، در قریه زندگی میکنه، جایی که اوجه شرایط جمعه و شرایط نماز عید نیست و اوجه نماز عید خوانده نمیشه، در اوجه باز اگر بعد از طلوع فجر صادق اگر کسی قربانی خود را ذبح میکنه میشود. اولش بعد از نماز عید اضحی شروع میشه، آخرش تا آخرین روز عید قربان کمون 3 روز است میتونه کسی قربانی خود را ذبح کنه. قربانی در شب هم میشه، ولی علما میگن کراهیت تنزیهی داره، به خاطر اینکه شب تاریک است، به خاطر قطع اوداج و عروق میشه اشتباه نشه. کراهیت تنزیهی گفت اگر در یک جایی باشن که اونجا دیگر روشنایی باشه، مشکلی نداشته باشه، اگر علتش تنها 2 تا علت گرفتن فقها، یک علتش همی است و دیگری علت که نبی علیه السلام ایره در شب قربانی خود را ذبح نکردن ایره گرفتن. پس بهتری است که در روز باشد و اگر کسی در شب قربانی خود را ذبح کرد در حالی که جایی بود روشن و اشتباه و غلطی پیش نشد به خاطر ذبح قربانی، اشکال نداره، قربانی شده است. فقط کراهیت تنزیهی دارن علما میگن. امیدوار هستم که الله رب العزت و الجلال توفیق به همگان نصیب بیاد. موفق و سربلند باشین و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.